مقامات ولایت ختلان از میل افزاینده ساکنان ازبک تباری منطقه برای از خود کردن زبان تاجیکی خبر دادند. آنها گفتند که در چند ماه گذشته تقریبا 100 معلم ازبک تبار در ناحیه قبادیان و شهر توس و ناصر خسرو دوره‌های کوتاه مدت آموزش زبان تاجیکی را گذشته. بعضی از خوانندگان نیز خود را در مکتب‌های تاجیکی ثبت نمودند. ساکنان ازبک تباری منطقه میگویند در تاجیکستان تمام کارگزاری و اکثر برنامه‌های تعلیمی در مکتب و دانشگاه‌ها به تاجیکی صورت می‌گیرد و زبان تاجیکی راهی آنها را برای کار و فعالیت در ساختارهای جمعیتی و دولتی باز می‌کند. ظاهراً چاره دیگر نیست. در گذشته زبان روسی رایج بود، به حال تاجیکی اساسی شده است. برای آنکه بچه‌های ما بخوانند و در آینده جایگاه خود را پیدا کنند باید زبان دولتی را خوب آموزند. این مهم است، گفت یکی از ساکنان ناحیه ناصر خسرو. ناحیه ناصر خسرو در 250 کیلومتری جنوبی دوشنبه جایگیر بوده. 60% اهالیش ازبک تبارند. یک تحقیقات نشان داده است که در سالهای اخیر 50% آنها زبان دولتی را از خود کردند. مقامات ناحیه ناصر خسرو میگوید در حال حاضر 25 مکتب با دو زبان یعنی تاجیکی و ازبکی فعالیت دارند. در ناحیه شهر توس نیز وضع تقریبا همین گونه بوده است، اما در ناحیه قبادیان مقامات بیشتر تلاش دارند که کارهای فهماندهی را برای جلوگیری از گرایش ساکنان به افراطگرایی با زبان ازبکی براه مانند. کارشناسان محلی میگویند در میان ازبک‌های محلی ارزش‌های مذهبی و همچنین شمار محافظه‌کاران سنتاً بیشتر است و خطر گرایش جوان‌های محلی به گروه‌های خطرناک افراطی نظیر دولت اسلامی هم احساس می‌شود، ولی کمبود معلومات با زبانی برایشان فهما و دسترس یک سببی از جهالت میل کردن آنها به این ایده هم می شود. از این خاطر مقامات میگوید درباره تلاش افزایش توجه به بالا بردن درس‌های زبان تاجیکی در میان آنها باید تلاش کرد که آنها با زبان مادری خود درباره تحولات اخیر جهان و جریان‌های خطرزا آگاهی داشته باشند. ازبک تبارها در تاجیکستان بیش از 50% اهالی یا 1,200,000 نفر را تشکیل می‌دهند. در ولایت ختلان 157 مکتبی دو زبانه یعنی تاجیکی و ازبکی فعالیت می‌کنند و 27 مکتب پوره تعلیم را با زبان ازبکی برآورده اند.